حالا جمعه 22 سپتامبر، شیکاگو شنبه 23 سپتامبر، میشیگان یک شنبه 24 سپتامبر، اورنج کانتی جمعه 29 سپتامبر، لس آنجلس شنبه 30 سپتامبر، با درود بر هموطنان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید رو اجرا میکنم. امروز شنبه است 26 ماه سپتامبر سال 2006 میلادی. در روزهای سه‌شنبه هم تو که مطلع هستید در باب تاریخ اخیر ایران صحبت میکنیم. در جلسه گذشته در ارتباط با رضا شاه و ویژگی های خصوصی او، یعنی اخلاقی او صحبت کردیم، مطالبی کتاب خواندیم. امشب هم مطلب رو پی خواهیم گرفت، ببینیم به کجا میرسیم. اجازه بدید یک شعر برای شما بخوانم، یک بخشی از ترجیع‌بند معروف سعدی. ترجیع‌بند هم نوعی از شعر هست در ادبیات فارسی، از همین مایه تراجع و رجعت، یعنی در این بین بندها مرتب شعر بازگشت میکند به یک بیت خاص. در بین ترجیع‌بندها عرض میکنم که ترجیع‌بند سعدی است که بسیار مشهور است و ترجیع‌بند هاتف اصفهانی عرض میشود که، اما در بیان حالات عشق این ترجیع‌بند بی نظیر است، از کارهای واقعا بی نظیر سعدی است، بسیار هم طولانی است، یکی از یکی بهتر. همینجوری من باز کردم کتاب رو و دو بند این ترجیع رو بر شما میخوانم. گل را مبری پیش من نام، با حسن وجود اون گلندام. انگوش نمای خلق بودیم، مانند هلال از اون مه تام.
ما خود زده این جام بر سنگ، دیگر بزنیم سنگ بر جام. آخر نگهی به سوی ما کن ای دولت خاص و حسرت عام، پس در طلب تو دیگ سودا پختی و هنوز کار ما خام. درمان اسیر عشق صبر است، تا خود به کجا رسد سرانجام. دور از تو شکیب چند باشد، ممکن نشود بر آتش آرام. در دام غمت چو مرغ وحشی می پیچم و سخت می شود دام. من بی تو نرازیم ولیکن، چون کام نمی دهی به ناکام. بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. ای زلف تو هر خمی کمندی، چشمت به کرشمه چشم بندی. مخرام بدین صفت مبادا، کس چشم بدت رسد گزندی. ای آینه ایمنی که ناگاه، در تو رسد آه دردمندی. یا چهره بپوش یا بسوزان، بر روی چه آتشت سپندی. دیوانه عشقت ای پری روی، عاقل نشود به هیچ پندی. تلخ است دهان عیشم از صبر، ای تنگ شکر یار قندی. ای سر به قامتش چه مانی، زیباست ولی نه هر بلندی. گریم به امید و دشمنانم بر گریه زنند ریش خندی. کاجی زدرم در آمدی دوست، تا دیده دشمنان بکندی. یارب چه شدی اگر به رحمت باری سوی ما نظر فکندی. یک چند به خیره عمر بگذشت، من بعد بر آن سرم که چندی. بنشینم و صبر پیش گیرم، دنباله کار خویش گیرم. بله، دو بند از ترجیع سعدی تقدیم شما شد. عرض میکنم که دوستان زنگ میزنن این روزها که این آقای زاهدی مطالبی میگوید در جاهای مختلف. آقای اردشیر خان زاهدی در روزگار رژیم گذشته پست های مختلف داشت، وزیر امور خارجه بود، سفیر کبیر ایران در آمریکا و اینها. خواستم قطعا نرس کنم فرمایشات این آقای زاهدی رو جدی نگیرید. این اردشیر خان مرد جاهلی است، این خلاصه کلام است. یعنی اگر میراث‌خواری کودتا نمی بود و ایشان عرض میکنم که پسر فضل الله زاهدی نمی بود، معلوم نبود شاید در میدان سبزی فروشان و اینا و یک کارهایی میکن. تازه این آقا رو فرستن آمریکا و برگشت و اینا، هنوز به زبان لاتی صحبت میکنه. این فکر میکنم آقای اردشیر خان با اون بشه کتابی هم خونده باشه، حرفاش به هم ربط نداره. نمیدونم شنیده بودی قدیما کوچه باقای تهران اینها جاهلا شب میگذشتن با اون کفشای مشکی نکباریک و پیراهن سفید و یه دستبال هم داشتن و اون کلاه مخملی و اینها. میگفت طبیبم وقت مردن بر سر بیمار می آید، روتیل لامروت از پس دیفار می آید. حالا چه ربطی داره این روتیل بیمروت که از پس دیوار میاد با اون طبیبی که میاد وقت مردن؟ هر پای آقا هم از همین سمخه دیگه. میخواد بگوید چه؟ بگوید کودتا بود، ما کودتا کردیم، یا من کودتا زاده هستم. میگوید در سال 1953 CIA وجود نداشت. خب نداشت. یا اردشیر خان عرض میکنم در روزگاری که در واشنگتن بود به عنوان امباسادور پارتی معروف بود. معرکه‌ای بود در این پرژن روم این امباسی در همه خیابان ماساچوست واشنگتن دی سی. بنده هم اونجا مدرسه میرفتم، اینا مشهور بود. بعض اوقاتی سری هم میزدیم اونجا، هر شب پارتی بود و مهمانی بود. و این آقا عرض میکنم که مأمور بود که هرچه
میتواند دوست جمع بکند به هر طریق و اینها، لابی بکند برای دولت ایران و اینها، و هر وقت که شاه میامد حالا همه دست اون بابا رو میبوسیدن، این آقا زانو میزد به زمین به شیوه همون امپراتوری روم و اینها، زانو میزد، پاهای این شاه رو بغل میکرد، یک حالت زشتی. خلاصه این آقا اونجا بود و امباسادور بود و اینها، هر روز هم ما داستان ها میشنیدیم از بعضی این کارمندای سفارت در باب اینکه از بام تا شام فرشهای چارواداری و رکیک به این اون میده و اینها، و پارتی میداد هر شب. یک مدتی هم خانم الیزابتری رو آورده بود، میگفتن زیر کرسی همون منشن سفارت و اینها، سر صداش در اومد به واشنگتن پست اینها کشید و بالاخره شاه آمد و مثل اینکه بعد ویراه گفت و این خانم رو از اونجا بیرون کردن و آشناش کردن با این سناتور وارنر، سناتور ویرجینیا، و ازدواج کردن اینها. از این داستان ها زیاد بود. بعد عرض میکنن که ولی یک لوتیگری های همین آقای اردشیر خان داشت، تنها مرام لاتی خودش. یک نمونهش رو که بنده شاهدم خدمتتون عرض میکنم جالبه. یکی از منصوبین ما در کار همین ساختمان سازی و اینها بود و اینها، یه روز به بنده گفت که من دارم میرم منزل آقای سین، حالا اسمش رو نمیبرم به جهت اینکه فکر کنم این مرد خانواده‌اش هستن در واشنگتن این طرف اون طرف، گفته است که اینجا نمیدونم استخش چی کار داره اینها. ما هم رفتیم، خلاصه در اونجا یک دختر خانمی ایرانی سنش شاید 20 سال و اینها میآید و با این شخص گریه میکند اینها که این خانواده. حالا این آقا هم در سفارت کار میکرد، یکی از بلند پایگان بود، یک 2300 دلار هم داده بودن به یک از این دانشگاه های به قول بچه های ایرانی گلاوی، یه دکتره هم برای ها گرفته بودن که مقامش رو بیارن بالاتر با اون PhD تقلبی بمانند. این دختر بیچاره آمده تضرع کرده بود بین با این خیش ما که این خانواده، یعنی همین خانواده آقای سین، من از شمال آوردن اینجا، گفتن بیا ببریمت اونجا، میفرستیم به دانشگاه، چنین چنان میکنیم، دو سال و نیم سه سال از من اینجا آوردن به بردگی، پاسپورت من گرفتن، حقوق هم بهم نمیدن، دانشگاه هم ندیدیم، از این خانه هم جرأت نمیکنم برم بیرون، منو میزنن. و در شما اولین کسی هستید که من آمدم اینجا و اعتماد کردم که این داستان رو شما بگم. این شخص هم رفت و پیش زاهدی گفت آقا چنین وضعی است در منزل این کارمند شما، چنین چیزی است. آقای زاهدی صدا کرده بود و چند از تا از اون فحش‌های چارواداری فلان ابن فلان ابن فلان، خلاصه به این آقا داده بود که تا فردا بعد از ظهر کار این دختر رو درست می‌کنی، به پولی هم بهش می‌دی می‌فرستی ایران. و بعد از چند روز عرض می‌کنم که یک مدالی به من نشان داد، اون شخص مدال شنا بود، یک نامه نوشته بود این دختر، تشکر کرده بود که این تنها چیزی که من دارم، او یا قهرمان شنا بوده یا در چند سالگی نمیدانم، یه مدال برنز بود و این آقا کار ما رو درست کرد و ما رو میفرستن ایران. از این کارا میکرد، اما امباسادوری نبود. حالا به هر صورت شما این خاطرات عرب رو بخونید، این محاوراتی که بین شاه بود است و علم بعض اوقات این آقای اظهار فضلی میکرده، شاه مرتب میتوپیده که آقا این مرد بی سواد، بگین دهنه تو ببند، تو چیزی نمیدانی راجع به نفت و وضعیت و سیاست خاورمیانه و اینها، چی میگی؟ خلاصه خواستم شما عرض کنم که در اون نیمه اول دولت محمد رضا شاه، شخصیت های استخوندار، بعضی شخصیت ها بودن که همکاری کردن با این دولت، مثل مرحوم دشتی و ابتدای کار آقای تغییرزاده و مرحوم استاد فروزانفر، و عرض میکنم که مثل آدم هایی مثل با دانشمندی مثل فرض کنیم میفندرسکی و اینها. اما حد زمان پیش رفت، این شخصیت زدایی بیشتر شد، استبداد سختر شد، یک مشت آدم های جاهل نادان بی ارزه بی لیاقت که فقط فضیلت اینها چاپلوسی بود و اظهار نوکری باقی موندن. این آقای عرشیر هم اونجا میپلکی دیده، این پسر اون فضل الله زاهدی بود، اونم به فساد مشهور بود. اینها حالا آمده است میگوید 53 سیایه وجود نداشت و مثلا کودتا نبود و اینها، چه بگوید؟ بالاخره این میراثخواران کودتا اینا با هم دوست هستن، شبا مهمانی دارن اینجا اونجا، تیم هستن. حالا بیاد بگه نخیر این کودتا ما کودتا کردیم، اینا رو هم که از دست بدن که دیگه چیزی ندارن. که داستانی به شما میگم، یه حاجی بود اینجا در این لس آنجلس، یک بار من اون رو دیده بودم در یک رستورانی، از دور به من نشون گفتن اون حاجی معروفونه.
این آقا در مثل که در امور جنایی بوده و اینها دوستان بسیاری داشته، هر شب مهمانی میداده و پارتی میداده و اینا رو میآورده و پذیرایی میکرده و از این مگسان گرد شیرینی و میرفتن. خلاصه یک شب میگیرن این آقا رو، پلیس زندان میکنه و اینها. فردا خانمش میگه آقا این دوستان شما یکی از اینها به من زنگ نزد، چند سالی که این حاجی در زندان بوده هیچ کدوم از این دوستان زنگی که نمیزنن، هیچی اظهار همدردی، اظهار سمپاتی و اینها، غمخواری، هیچ. و بالاخره این آقا از زندان میاد بیرون و شب اول که میاد همه اینها رو جمع میکنه دوباره به همون وحش. خانمش میکشه کنار میگه آقا مگه اینها نبودن که به ما سری نزدن؟ گفته بود خانم من 40 سال اون گذاشتم این فلان فلان شده، آره شناخته، من از کجا برم دیگه حالا آدم جدید بیارم بشناسم؟ این به معذرت میخوام این فلان فلان شده رو من نشناسم، یکی یکیشون رو من که نمیتونم دوباره حالا آدم جدید. اینها هم همدیگر شناختن، اینا هم یه حلقه ای هستن، یک تیمی هستن در اطراف جهان. این از این حرفا میزن، تاریخ رو که عوض نمیشه کرد که عزیزم، شوخی نیست که ماجرای مملکت یک کشور به حسب گفته فلان و بهمان که آقا کودتا بود یا نبود و گفت نمیدونم قیام ملی بود و اینها. آخه قیام ملی معنی داره عزیزم، برمیگردد به واژه ملت. ملت ایران از ماکو و نمیدونم کنار عرس هستن تا بندر عباس، اون تحت زابل و نمیدانم که مرز پاکستان و اینها. اگر یک امری بایست قیام ملی باشد، بایستی که یک خیزش ملی سرتاسری باشه، حداقل بخش عمده‌ای از کشور مردمش بلند شد. این چه قیام ملی بوده که 4 تا خیابون تهران تانک گذاشتن و اجامر و اوباش رو عرض میکنم اینها ریختن تو خیابون‌ها و پول تقسیم کردن بین این خائنین و همچین کاری کثیفی کردن که میوهش درختی که اینها کاشتند و از شخصیت های مثل این زاهدی اینها از اون برخوردن. این هنزل تلخ، این درخت مسموم اکنون بار داده و ما این بار رو همه ما داریم میکشیم، این میوه رو. این جمهوری اسلامی است که بنیانش رو اون رژیم گذاشته و عرض بکنم بیشتر ستونهاش رو همون در این کودتا هوا کردن. یک نامه علی دشتی نوشته است به محمد رضا شاه در بعد از ماجرای همون ماجرای خرداد و اینها، و در اونجا دشتی هشدار میدهد به شاه که آقا شما این نهادهای مشروطه رو از میان نبرین، قانونمندی رو در کشور ممنوع نکنین، ناوری میان خدمت رو میخواد، ولی گوشی کسی به دهکار نبود. این حرفای آقای زاهدی هم همون مثل پس تیفال دیگه، هنوز این مرد نمیداند که شنفتم، آقا شنفتم زبان لاتیه، شنیدم، تیفال نیست بابا، دیوار، قلف نیست، قفل. امباسادور چه میشه کرد دیگه؟ در هر دوره‌ای که این سرنگونی ها بوده و اینها، مثلا من دوستانی بوده از دوستان اون تشکیلات از این حرفا میزدن، بعد از مدت اینا میمردن وضعیت تاریخ روشن‌تر میشد، روشن بود. یعنی اینا سعی میکردن مخدوش بکنن، جعل و تزویری بکنن، حرفایی بزنن. شما یه چاقوکشی رو نمیتونی پیدا کنی که در زمان جوانی چاقوکش بوده، سر دسته لاتا بوده، حالا بیا در پیریش هم اعتراف کنه که من بودم؟ که نمیشه که. نه آقا ما نبودیم، کودتا نبود، خبری نبود، کسی نبود. یعنی ما اگه بخوایم حرفای زاهدی رو قبول کنیم، باید حرفای همه مورخان این قرن رو که در بابی نجستن نقد بکنیم، از حرفای آیزنهاور گرفته تا حرفای هری ترومن گرفته تا حرفای نمیدونم اون آقای کیم روزولت و همه مورخان آمریکایی و انگلیسی و روسی و غیره و زالک و مورخان ایرانی و تمام شاهدان عینی، اینا همه رو بریزیم تو صف. اون حرفای آقای اردشیر زاهدی، آقای اردشیر زاهدی داستانش چیه دیگه من نمیدونم. باری عرض شود که این سفری که من در رفتم هندوستان 3 کتاب با خودم بردم که بخوانم. یکیش خلقیات ما ایرانیان، یکی شاهدبازی در شعر فارسی که ممنوع هست در ایران، یکی هم ابن کلبی، کتاب کوچکیست ابن کلبی مورخ عرب، کسی قدیمترین کسی است که با ذکر جزئیات بت‌های
دوره جاهلی رو به اصطلاح که من اعتقاد ندارم به جاهلی بودنش معرفی کرده. بسیار ارزشمند اون کتاب، کتاب کوچکی است، کم حجمی است. اون رو هم از دوست گرامی آقای شیردل به وام گرفته بودم. رفتم اونجا، وقتی خواندم فکر کردم بعد نیست اینها رو شاید ما بتوانیم در اونجا چاپ بکنیم، چون میدونید در هندوستان از قدیم کتابای فارسی چاپ میشد و عرض میکنم که قابل مقایسه نیست با آمریکا. بعد مدتی گذشت و این آقای چاپگر، ما رفتیم یه جای خیلی فقیرانه هم بود، خیابان و اینها. وقتی وارد شدیم به محله کردیم به به عجب چاپخانه، بعد مجلات فرانسوی و انگلیسی رو من اجازه که اونجا چاپ میشه، چه رنگی و چه وضعی اینها. برای بنده فرستاده نمونه رو که بنده نگاه کنم، با یه چاپ فوق العاده بسیار عالی، خلقیات ما ایرانیان، میدونید مرحوم جمالزاده آمد و جمع‌آوری کرد اون چه ایرانیان در باب ما ایرانیان گفتن. مثلا من همجو باز کردم صفحه 73 از جیمز موریه میگوید که در کتاب سیاحت ایران و ارمنستان و آسیای صغیر استانبول که ترجمه فرانسوی اون در سال 1813 میلادی در پاریس در 3 جلد به چاپ رسیده است، در باب اخلاق ایرانیان یک قرن و نیم پیش از این، یعنی زمان فتحعلی‌شا، چنین می‌نویسد. اینو جمالزاده مدت قبل نوشته. میگوید در تمامی دنیا مردمی به لافزنی ایرانیان وجود ندارد. لاف و گزاف اساس وجود ایرانیان است. هیچ ملتی همانند ایرانیان منافق نیست و چه بسا همون موقعی که دارن با تو تعارف میکنن که باید از شرشان در حذر باشی. ایرانیان تا دلت بخواهد حاضرن به تو قول و وعده بدهن که اگر احیانا اسبی، مزرعه، خانه یا هر چیز دیگری را در حضورشان تعریف و تمجید نمایی، فوراً میگوید تعلق خودم دارد و عیب دیگری هم که دارن دروغگویی است که از حد تصور خارج است. یکی از وزرا به یکی از اعضای سفارت فرانسه میگفت ما در روز 500 بار دروغ میگوییم و با وجود این همیشه کارمان خراب است. همین مؤلف در جای دیگر از همین کتاب چنین گفته است: ایرانیان لبریزن از خودپسندی و شاید بتوان گفت که در تمام دنیا مردمی پیدا نشود که به این درجه به شخص خودشان اهمیت بدهند و برای خودشان اهمیت قائل باشند. قضاوت گوته، شاعر و حکیم بزرگ آلمان درباره ایرانیان، در مقدمه کتاب دیوان شرقی از این قرار است: این خصلت‌های عالی تنها تعلق به شعرای این کشور ندارد، بلکه میتوان گفت اصولاً تمام افراد ملت ایران آدم‌های با ذوق، نقطه سنج و نقطه دان و هوشمندند. درود بر گوته. ما این چیزای بد رو نباید به سبیل خود بگیریم، اگر بگیریم کارمون پیش نمی‌رود. جنبه های مثبت رو بایستی به خود بگیریم، شاهنامه فردوسی رو باید به خود بگیریم، سخنان فردوسی نه سخنان مجلسی. بنابراین چیز بدی اگر در باب ما گفتن بد نیست نگاه کنیم، اما واقعا فکر نکنیم ما آنیم که اینها میگوین. اون چیزهایی که مثبت است و به درد ما میخورد و اینها بیشتر مفیدتر است به حال ما که بدانیم. به هر صورت گوته این رو گفتن. بله، ذوق و شوری که خلاق واقعی شعر و هنر است در روح این ملت به حد اعلا وجود دارد. این هم بیان گوته است. بعد میگوید پروفسور براون اشاره به شجاعت ذاتی ایرانیان در تاریخ ادبیات ایران می‌نویسد: اما از اونجایی که ایرانیان به فطره شجاع و طالب شنیدن سرگذشت بزرگان و قهرمانان هستند، توجهی به رسالات تاریخی و بله به قلم مجتهدین بزرگ شیعه از قبیل مجلسی و غیره که برای جلوگیری از مبالغه شدید و قلوب کفرآمیز عوام الناس از زحمت ها کشیده و رسالات ساده عوام فهم فارسی نوشتند و هموطنان را از حقایق آگاه کردند تا اطلاع از ما وقع منحصر به طلاب زبان عربی یا فقها نباشد و این وقایع را با آب و تاب بسیار روایت کردند. بله، بعد همون در جای دیگر از همین کتاب نوشته: اشخاصی که از خوندن کتاب حاجی بابا تألیف موریه ایرانیان را کم جرأت و جوون پنداشتند. حالا برمیگردیم به جای دیگر ببینیم که چه کرده است این استاد. بله، جمع‌آوری کرده خلاصه هر چه مستشرقین گفتند در باب ایرانیان. اینجا اجازه بدید از سر پرسی سایتس آورده است در صفحه 104، میگوید بین راه یزد و کرمان
در راه از حیث آذوقه به زحمت فوق‌العاده دچار شدیم. در یکی از منزل‌ها با آنکه چادرهای ما در یک میل فاصله تا آبادی زده بودند، با آباد عده کثیری از زن و بچه اطراف چادرها را گرفتند و از دست محتکرین که به منظور ترقی نرخ گندم‌های خود انبار کرده بودند شکایت آغاز نمودند. دو نفر از آنان یک قطع نان که از سبوس و ارزن تهیه شده بود و مقداری یونجه به من نشان داده، گفتند ما باید با این چیزها شکم خدا سیر کنیم. ایرانی ها در موقع قحطی خصلت عجیب و غریبی دارند، به این ترتیب که طبقه اغنیا هیچ به حال فقرا و بینوایان تفقد و ترحم نمی کنند و اهالی شیراز در این قسمت از سایر هموطنان خود بدترند و تصور می رود که بهترین مجازات محتکرین همون سیاستی باشد که افغان ها در موقع فتح شیراز پیش گرفتند و اجمال قضیه اون که وقتی شهر در آتش قحطی میسوخ شیراز را گرفتند و اطلاع یافتند که محتکرین آذوقه چندین ماه شهر را پنهان و انبارها را پر کردند و این در صورتی بود که جمعی از اهالی شیراز برای نان جان میدادند و لحاظا چند نفر از سران محتکرین را دستگیر کردند و در همان انبارهایشان در مقابل توده های قله به قلاب آویختند تا همونجا جان سپردند. خلاصه آقای جمالزاده، مرحوم جمالزاده، یکی از کتاب‌های مشهور جمالزاده است. در این کتاب جمع‌آوری کرده است، عرض می‌کنم که نظرات مختلفی که مستشرقین در باب ما ایرانیان نوشتن، بسیار شیرین و جالب است و خوندنش می‌ارزد. البته این کتاب در دست نیست، لطفاً تلفن نفرمایید باب این کتاب، چون به دست بنده هنوز نرسیده، چون ما جای نگهداری اینها رو داشتیم. مدت‌هاست این کتاب آماده هستن، اما همون در هندوستان هستن. اجازه فرمایید که یک تنفسی بگیریم و برگردیم سر موضوع اصلی سخن. چند دقیقه دیگر.
با درود به شما وطنان گرامی، اون چی شنیدید یک سی دی جدید هست از دوست هنرمند گرامی و نازنین فرید فرجاد با کمک همسرشون خانم میترا فرجاد تهیه شده است و لطف کردن و هفته پیش بود تشریف بودن اینجا و این سی دی رو به ما دادن که بنده شنیدم در منزل و برای شما هم پخش کردم. هر شبت که برگردیم سر این داستان رضا شاه، هر شبت که این رضا شاه مرد خیلی جالبی بوده و من فکر میکردم این روز از شما چه پنهان که چه میزان ظرفیت های سیاسی در ما ایرانی ها هست، چه میزان شاید بگم نبوغ سیاسی، با اینکه میدان برای ما باز نبوده فکر میکردم که باید تأسف واقعا اگر که میدان سیاست برای ایرانی باز می بود و مؤسسات سیاسی بود و احزاب سیاسی بود، اونا چه مایه رجال بزرگ می توانست سیاسی از کشور با بیرون بیاد. سرنوشت کشورها هم رجال سیاسی روان می زنن، ارزش کشورها و جوامع به رجال سیاسی شده هست. این آقای چاوز اومد اینجا مثل یک لات، یک مش دریوری واقعا چیزهای فرومایه گفت به این آنو رفت. بعد آقای کلینتون گفتن که آقا نظر چیز گفت به کشورش صدمه زد، چون هرگاه هر موقع که یک رجل سیاسی یک رهبر مهملی میگوید، مهمل گفتن کاری نداره، فحش و فضیحت دادن، کارهای عجیب غریب کردن، هاستیج گرفتن مثلا، اما قیمت اون رو مردم پرداخت میکنن. به ازای هر مزخرف و مهملی کار اشتباهی که یک رهبری بکند یک قیمتی داره به لحاظ مالی و جانی که اون مردم بیچاره پرداخت میکنه. یک اشتباهی کرد محمد خوارزمشاه در حال مستی، وقتی که اون 500-600 نفر نمایندگان چنگیز خان آمدن به اترار پیش اون قایر خان، این طمع کرد به 4 تا جاجیم و نمیدونم چیزایی که اینا داشتن، فرستاد که کفار مغول آمدن اینجا به جاسوسی اینها، اینا مست بود این مردک، گفت که بکشید جمعش کنید، اونشان مباح فلان. اینا گرفتن این 500-600 نفر فرستادگانی که مسلمان هم بودن، چون چنگیز خان مرد دانایی بود، گفت اینها مسلمان هستن، ما از بین مغولان از مسلمانان انتخاب کنیم بفرستیم به عرض کنن که به عنوان سفیر حسینیت. اینا همه رو گرفتن کشتن. این آقا مست بود، بابت این چه میزان خسارت غیر قابل محاسبه است مدنیتی بر باد رفت بر اثر حمله چنگیز. اونم یکی بود در صورت فرار کرد به اون جزیره در خلیج در دریای مازندران و مرد و اینها. خمینی آمد چند تا آمریکایی گرفت زندانی کرد اینا. ای امام عجب امام، نمیدونم چنین است امام، گردن کلفت است عکسش رو در شیعیان بردن برا در اینجا و اونجا. امام باید این کار امام ملت بیچاره ایران چه میزان خسارت پرداخت کرد، غیر قابل محاسبه است واقعا، خسارات جانی و انسانی و اقتصادی که مردم بابت اشتباه خمینی عرض میکنم پرداخت کرد. باری رضا شاه مرد دانش نیاموخته‌ای که یک قذاق بی سواد، چه استعدادهای جالبی در کار کشورداری و مدیریتی از خودش بروز داده، به حیرت انگیزه واقعا. و تا اونجا که به خلقیات او مربوط هست و جایگاه رضا شاه در تاریخ، رضا شاه نخستین است از این سلسله پادشاهان که زنباره نبوده. این زنبارگی یکی از بیماری‌های وحشتناک این دربارها بوده. در روزگار این شاه سلطان حسین نمایندگان داشت، دپارتمانی داشت که آدم می‌فرستادن در شهرها، اینها خبر می‌بردن که هر که زن زیبایی داره بیاره. می‌آوردند و شاه نگاه می‌کرد، شاه که چه عرض کنم اون نمایندگانش که مسئول کارچاپ‌کنی بودن، این زنهای زیبا رو انتخاب میکردن، این طلاق میداد، بعد اعلی حضرت یک هفته نگه میداشت و بعد یه پول زیادی هم به این میداد و زنشو برمیگردون. از این داستانها در باب شاه سلطان حسین بسیار گفتن.
به یکی از این شاهان صفوی میگوید که آقا این ارمنی ها، دختر ارمنی ها اینا رو بیارید اینجا، زنای حرم رو ببینن، اینا دلشون گرفته، اونا هم دلشون گرفته، میخوان ببینن در داخل حرم چه خبره. 300-400 تا دختر ارمنی میآورن در این کاخ صفوی، وقتی میخوان برگردن میبینن در قفله. این آقا گرفته به همه اینا تجاوز کرده و بعد از دربار عثمانی یک مرد محترمی رو که ریشش تا کمرش بوده و یک آدم خیلی خیلی عرض میکنم که نیک نفسه، که به نام نیک مشهور بوده، به نام عمر آقا، میارن میفرستن با یک نامه به دربار شاه سلطان حسین که آقا شما حیثیت ما در حیثیت ما و شما مثل همه، ما هر دو مسلمان هستیم و در جهان آبروی ما داره میره بابت این کارهای شما. اون مفتنین و اینها که در اطراف هستن دستمال به دستا گفتم قربان این به شما توهین کرده، این شیخ کسیست که بیاد بگه که آقا شما این کارا رو نکنید یا کارا رو بکنید، ما بایستی سزای عرض بکنم که اعمال این امپراتور رو خلاصه کنارش بگذاریم. شب حمله میکنن این بهادران و عرض شود که این پیرمرد تجاوز میکنن، پیرمرد 70 ساله، شما رو بشه بکنین امباسادر حسن نیت امپراتور عرض کنم عثمانی رو بهش تجاوز میکنن، ریشش هم میتراشن و بیرونش میکنن به همشون یعنی. و چه جنایاتی در این دربارها گاهی اتفاق میفتاد، مثلا وقت انسان وقتی میخونه اینا رو واقعا مو به تن انسان راست میشه. یکی از این شاهان صفوی از شبه که فکر کنم شاه عباس دوم هست یا شاه اسماعیل دوم، الان درست به خاطرم نیست، یک زن زیبایی بوده خیلی رو دوست داشته، اینها شب نشسته بودن کنار بخاری صحبت میکردن، نمیدونم چی شد بین این دوتا که شاه خوشش نیامد، خانم رو اینجوری گرفت پرتاب کرد توی بخاری و رفت راحت گرفت خوابید، تمام شد. ناصرالدین شاه یک شبی پیغام میدهد به فلان زن که امشب ما میخوایم شما رو مفتخر کنیم. اینم پیغام میده اعلی حضرت ما خلاصه این شاه از خدمتم معذور دار. و بعد شاه متوجه میشه که عذر این موجه نبوده، فقط نمیخواست این رو ببینه، میره اونجا دستور میده این زن رو نعل میکنن. شما فکرشو بکنید این زنی رو بیاری پاهاشو نعل میکنن، یعنی که همون نعل اسب یا نعل الاغ رو بیارم کف پا با میخ میزدن رهاش میکنه. از اینجور داستان ها که همه دوستان حتما شنیدن. رضا شاه از این کارها نمی کرد، واقعا مرد زنباره نبود. این زنهایی که هم که گرفت نامشون معلوم هست، این ها ما نشنیدیم مفصلهی در این ارتباط که منتسب باشد به رضا شاه، نشنیدیم رضا شاه مرخصی های طولانی گرفته باشه، رفته باشه در فرنگ استراحت بکنه، به کار کشور رها بکنه. در مدت 16 سالی که رضا شاه پادشاه بوده است، از 1925 که رسما مجلس پنجم رأی داد و اینها تا سال 1941، از بام تا شام این مرد کار میکرد، برای مملکت کار میکرد، چهره کشور رو خیلی به سرعت با مشتای آهنین وقت حکومت میکرد و چهره کشور رو به سرعت دگرگون کرد. مردی بود مترقی و در باب رضا شاه شاید این سخن هم گفته نشده، اولین پادشاه سکولار این مملکت که با شیخ همکاری نمیکرد، یک سر شیخ رو از کار حکومت دولت بیرون انداخت، آخوندها رو از قدرت برکنار کرد با آوردن سیستم عرفی و جدید تعلیم و تربیت، با سیستم های جدید دادگستری. اصلا دادگستری معنی نداشت، ما دادگستری نداشتیم. یک آخوند فلان ابن فلانی نشسته بود اونجا به عنوان قاضی القضات، این کتاب شرعش هم گذاشته بود کنار دستش و عرض میکنم هر حکمی میداد جز حکم اعدام که اون رو باید شفت شاه میداد یا حاکمان میدادن اینها، و بر این کارها بودن. قضاوت در دست ملایان بود، تعلیم و تربیت در دست آخوندها بود، همه اینها رو رضا شاه از اینها گرفت و اولین کسی است که بدون نفوذ آخوند حکومت کرده.
که عرض میکنم که اما به خاطری که دل اینها رو به دست بیاورد و برای اینکه قدرت رو بتواند به دست بگیرد، در روزگار پیش از پادشاهی شام غریبان هم میگرفته، گل هم به سر میمالیده، سینه هم میزده، زنجیر اینها و این کارهای عجیب غریب میکرده که دل ملایان رو به دست بیاره و با مدرس که نماینده مشهوری بود و عرض میکنم از سنف همین ملاها بود، دید و بازدیدها به عمل می آورد. اینها وقتی به قدرت رسید دستور رو بکشن و او رو کشت سرانجام. حالا این لیست افرادی که رضا شاه به قتل رسانده که از کارهای بد رضا شاه بوده اینها رو هم نشان خواهد. اما نفوذ آخوند شد، یکی میگوییم شیخ و شهنه، رضا شاه این شیخ رو از صحنه قدرت بیرون انداخت. این از کارهایی بوده است که واقعا او کرده. فرزند او اون مایه دلیری رو نداشت، می ترسید از آخوند، وحشت قریبی از ملایان داشت و اینها. خدمتتون عرض کردم در یک سالی این سلام عید خیلی مهم بوده. وقتی دربار سلام نوروزی می داشت، یعنی نوروز و نوروز رسمیت داره، امسال ما داره نوروز هستیم، از عاشورا گذشته بوده و حسین تشنه‌لب رو کشته بودند و چند روزی هم میگذره نوروز میخواد برسه، الان میگوید بهتر است که ما سلام رسمی رو برگزار کنیم. شاه میگوید آیت الله خونساری ببینیم چه گفته، الان میگوید به آیت الله خونساری ما صحبت کنیم، گفته ایبی نداره. شاه میگوید نه، یک نامه دیگه نوشته که ما که عید نداریم، شما هر کار میخواهید بکنید. شاه از این حرف آیت الله خونساری، آخوند خونساری، وحشت کرده، نوروز رو برقرار نکرده، رفته شمال اونجا استراحت اینا. یا در موضوع آتش زدن سینما رکس، بعدا معلوم شد که از همون 5-6 روز نخست معلوم شد که کار آخوندها بوده. این آقا گردن گرفت که این آیت الله ها از دست اون ناراحت نشوند، میترسید چره. یک اندیشه های خرافی هم داشت، حضرت عباس به کمرش گرفته بود و امام زمان هر شب بخوابش میاد، از این داستان هایی واقعا مسخره. اما رضا شاه چنین نبود، حتی سرش توپیده سر همین موضوع خواب دیدم و کمرم و اینا، گفته است این کارهای زنانه، رضا شاه نکن از این کارها، از این صحبت ها نکن. اما خود او در دو مورد هم نشون داد که اگر موضوع پیشبرد مقاصد دولت باشد و قضایای مربوط به مدرنیتی، آخوندها را قتل عام هم میکنند. این موضوعی که در مشهد اتفاق افتاد در دوران اون تیمسار مطبوعی و اینها برای شما خواهم خوند، بس هم به مسلسل آخوندها رو. حالا بنده نمیگم این کار خوب است، اما مقصود این که به هیچ وجه من الوجود آخوند رو در کار حکومت راه نمیداد. بعید نیست که به محضی که انقلاب شد اولین کاری که این رژیم کرد فرستادن خلخالی بود برای تخریب مقبره رضا شاه. بنابراین این صفات رو داشت. و دیگر اینکه از روزگار فتحعلی‌شاه که کشور زیر سیطره فرنگیان رفت و اینها، میشه بعد گفت رضا شاه نوکر اجنبی نبود، و روی هم که نگاه میکنیم به اعمال و رفتارش و اینها، مرد مستقلی بود. دلیل این که همه مرابطات اقتصادی و سیاسی ایران رو با آلمان ها گذاشته بود به جهت این بود که آلمان ها در ایران در دفاعی از استعمار و استثمار نداشتن، و یک حالا به هر صورت این داستان هم نژاد بودن و اینها هم شاید بی تأثیر نبود، اما به همین دلیل بود است که با انگلیس و روسیه اینها معامله نمی کرد رضا شاه. اینا سپاسش بوده. حالا دیکتاتوریش بر جای خود، عرض بکنم که بسیاری از شخصیت ها رو کشت و اینها به جای خود، همه اینها بر روی هم این تصویری به دست می دهد که اون تصویر رضا شاه است. در هفته گذشته در باب زنان رضا شاه برای شما مطالبی خوندم از زندگی خصوصیش. میگوید در گزارش، بله اینجا ها عرض شد که در باب ازدواج دخترانش عرض کردم که دو تا داماد انتخاب میکنه، دخترش هم میاره، میگه انتخاب کنید، انتخاب اول میده به دختر بزرگتر و انتخاب بعدی به اشرف. و بعد عرض میکنم که خب کار زوری هرگز سرانجام نمیگیره دیگه، اینم ازدواج فرمایشی سرانجام نگرفت، که از قلم مخبر دوله هدایت برای شما خوندم که وضع عروسی چگونه بوده، که خیلی یخ و بیمزه بود و چنین بود و چنان بود و اینها.
بگذاریم. در گزارش محرمانه سازمان CIA درباره خاندان پهلوی و ساختار حکومت در ایران که قبلا به اون اشاره شد، درباره همسران و فرزندان رضا شاه مطالبی نوشته است که صحت و صحبان بر نویسنده روشن نیست، ولی نقل مطالبان از نظر اطلاع مفید به نظر میرسد. به طور مثال پس از اشاره به این مطلب در مورد همسر اول رضا شاه که او از یک خانواده فقیر و صیغه‌ای رضا خان در اول خدمتش در قضاخانه بوده که در هیچ منبع دیگر به موضوع اشاره نشده است، می نویسد تاج ملوک همسر دوم رضا شاه و مادر ولیعه به پسر دومش علی رضا علاقه وافری داشت و برای اینکه او را به مقام سلطنت برساند تلاش زیادی کرده است. خیلی بچه بودم من، سر صدا بود تو رادیو و روزنامه ها در باب سقوط هواپیمای علی رضا پهلوی، اینها در شمال اونجا بود، در گرگان اونجا یه جایی کشاورزی میکرد و میخواد هواپیمای از این هواپیمای ملخی قدیمی و اینها خلاصه خورد به کوه از بین رفت. در اون روز هم شایع بود که این کار دربار کرد. گزارشگر CIA از این هم فراتر رفته و می نویسد تاج الملوک برای به سلطنت رساندن پسر دومش علی رضا علیه پسر بزرگترش محمد رضا توطئه می کرده و در اینجا واژه پلاتین را که دقیقا به معنی توطئه و دسیسه است به کار می برد. یعنی سازمان سیاه ظاهرا مادر محمد رضا شاه بعد از اینکه رضا شاه ولیعهد را از او جدا می کند بیشتر پسر دومش علی رضا که با او زندگی می کرده دلبستگی پیدا می کند. علی رضا می گفتن مرد شجاعی بوده، حتی در داستان زندگیش بنده خوندم که در همون زمان جنگ از طرف فرانسه رفته بوده و با نازی هم جنگ می کرده، گویا زخمی هم شده بوده، مشهور بود که با ارزه تر خلاصش بگم جربوزه و جگر بیشتری داره برای کارها، این بین مردم خیلی رایج بود، سوابقش هم نشون میداد که ممکنه درست باشه این حرف. بله و علاقه مفرط او به علیرضا در منابع دیگری هم منعکس شده است، ولی این که مادر برای به سلطنت رساندن وی علیه پسر بزرگترش توطئه میکرده مطلبی است که نویسنده جز در گزارشی مربوط از جای دیگر ندیده است. بله اینجا از این صحبت ها بسیار کرده است. بعد میگوید توطئه ملکه مادر علیه محمد رضا شاه به فرض اون که صحت داشته باشد قطعا به دوران سلطنت رضا شاه مربوط نمی شود، زیرا در اون زمان تاج الملوک جرأت ترتیب دادن چنین توطئه‌ای را علیه ولیعهد نداشته است. در جریان وقایع شهریور که شهر کامل اون دریا خود آمده است، انگلیس ها با انتقال سلطنت به ولیعهد که گفته می شد متمایل به آلمانی هاست موافق نبودند و در آن موقع صحبت از انتقال سلطنت یکی از پسران دیگر رضا شاه بود که به طبع علی رضا به عنوان پسر دوم رضا شاه مقدم بر دیگران به شمار می آمد. حالا بنده نمی دونم واقعا این مطلب صحیح باشد یا نه. این انگلیس ها برای شدن که یکی از این قاجاری ها رو که عرض کردم در نیروی دریایی کار می کرد و افسری بود و اینها بیارن رو شاه بکنن، این زبان فارسی بلد نبود، وقتی پیشنهاد کردن فروغی به انگلیس ها نامه نوشت که آقا میسر نیست کسی که به زبان فارسی آشنا نیست، ما اینجا شاه بکن. و اون مرد که بعدا آمد در ایران و در شرکت نفت شغل گرفت که به دستور محمد رضا شاه شد، چون در یک دیداری در سفارت او رو دیده بود، اسمش هم دیوید بود، به یکی از دوستان گفته بود که به آقای مهندس عرفر دوست عزیز گرامی ما که ساکن لندن هستن و ایشون هم در شرکت نفت کار میکرد، ایشون به بنده میگفتن این دیوید به من میگفت این فروغی نداشت من پادشاه بشم، اما من از فروغی ناراضی نیستم چون صلاح مملکت رو چنین دید اشکالی نداشت که من شاه نباشم. باری این آقا آمد در ایران در شرکت نفت هم کار میکرد و بعد بازنشسته شده اینها بماند. اینجا میگوید که میخواستن علیرضا رو شاه بکن. بعد خود علیرضا هم ظاهرا متلسه چنین فرصتی بوده و صحنه‌ای که نصرالله انتظام رئیس تشریفات دربار رضا شاه در اواخر سلطنت او نقل می‌کند، این انتظار و در این حال نگرانی وی را از این که پرانتز حق او ضایع شود برملا می‌سازد. نصرالله انتظام در خاطرات خود از آخرین روزهای سلطنت رضا شاه می‌نویسد: عصر روز 24 شهریور موقعی که من در حضور شاه و ولیعهد بودم، شاهپور علیرضا سراسیمه رسید و گفت از شخص مطمئنی که با سفارت انگلیس مربوط است شنیده است که عبدالرضا شاه می شود. اعلی حضرت با ملایمت ولی با لحن اعتراض‌آمیزی گفت پرانتز این چرندیات بچگانه چیست که می گویی؟ و برافت علیرضا حسن من گفت
به حرف من که وقت نمیگذار، اقلا تو سعی کن بلکه مطلب را به ایشان حالی کنی. در حال محمد رضا شاه تنها برادر تنی خود علی رضا را تا زمانی که حیات داشت رقیب اصلی خود برای سلطنت میدانست و ماجرای مربوط به روابط اون دو عرصبت که شایعاتی که در طرف مرگ اسرارآمیز علیرضا در یک ثانیه هوای انتشار یافت در شرح وقایع دوران ستمبر محمد رضا شاه خواهد آمد. در گزارش CIA درباره خاندان پهلوی به کاراکتر خصوصیات خود محمد رضا شاه برادران و خواهران دیگرش اشاره شده است که چون تاریخ در یک گزارش سال 1976 به مطالب اون هم مربوط دوران ستمبر محمد رضا شاه هست، شرح اون را در بخش دوم کتاب حواله دارید. میگوید که درباره خصوصیات رضا شاه و معتقدات و خلقیات و شیوه زندگی او مطالب زیادی گفته و نوشته شده است که نقل و شرح آنها نه ضروری و نه امکان پذیر است. یکی از شخصیتایی که عرض کردیم آقای بهبودی مطالب خیلی شیرین و جالبی نوشته در باب رضا شاه، یکی دو تاشو نقل کردم خدمتتون. یک مورد دیگری که گفته است، میگوید یک بار من آمدم در دفتر، همون جایی که وارد میشدم خدمت رضا شاه برون، دیدم مصطفی الممالک نشسته و یک مردی که خیلی احوال پریشانی داره، لباس پاره و ژنده‌ای به تن داره و اینها، پیشش هم در آمده و اینها، گفت من نفهمیدم این مرد کیست. بعد قهوه‌چی چای آورد پیش مصطفی الممالک. مصطفی رسول را گفت چای رو بدید خدمت حضرت آقا، یعنی همون شخص ژنده پوش. بعد میگوید رفتم در رو باز کردم، دیدم که تیمورتاش یک عکسی رو نشون میده و به رضا شاه میگه به خدا خودشه همینه، که منظور دوست محمد خان بلوچ بود. این دوست محمد خان بلوچ از رجال مشهور بلوچستان بود که از سوی رضا شاه هم اونجا مقام بزرگ داشت و بعد سر مطالبی با دولت در افتاد و چندین جاندارم رو به قتل رساند. و در اون لحظه که بهبودی دیده بوده این رو دستگیر کرده بودن، ژاندارما و نیروی ارتش آورده بودن رضا شاه ببینه. دو نفر رو دیده در این ارتباط ها از این دست آدم ها، یکی اصغر قاتل بوده، یکی دوست محمد خان بلوچ. و بعد میگوید که وقتی که تیمورتاش عکسش رو گفت خودشه و قسم میخورد داره با بیارینش، گفت که من آمدم و صدا کردم و بردمش پیش رضا شاه، گفت ها جولیده و در همین. گفت دوست محمد خان گفت خوف اعلی حضرت. گفت نه خوف اعلی حضرت نیست، این ترس از نتیجه اعمال و جنایاتی است که تو کردی. و دوست محمد خان رو همونطور که مطلع هستید بردن و اعدام کردن. اینجا نکته‌ای هم که دیگری که هست، بزرگواری مصطفی الممالک رو نشون میده، منش و بزرگواری و کاملا آشکار است که گفت چای رو بدید خدمت حضرت آقا، با اینکه میدونست دوست محمد خان مردی است که به هر صورت جنگ کرده با دولت و چند این ژاندارم رو کشته و اینها، مزالک در اونجا آدم اسیری بوده. و مصطفی الممالک این منشو عرض کنند که خوی ایرانی است. این رجال امروز ایرانی آخوندها یک حرکتی صفتی که فرزانگی و بزرگی از اون صافع باشه ما ندیدیم. لگت میزنه به زنم دختر ایرانی اسیر، زندانی رو با پای شکسته توی گچ میاره اعدام، تجاوز میکنه، میگه تجاوز کنید به بهشت نرود. این گدا سالاری و سفله سالاری است که بیشتر انسان را اذیت میکنه امروز. یک کاری، سخنی، حرفی، حرکتی که از اون بوی بزرگواری به مشام برسه بنده ندیدم در این 28 سال. هرچی خوندم این ادبیات آخوندها رو، گزارش ها رو، اخبار و اینها رو، حرف هاشون رو، از خمینی بگیرید فرومایه بود تا همینا که اصلا فرومایه هست هستن، اینا مردمان رزلی هستن، در اینها بزرگواری دیده نشد. اون حاج داوود، اون آهن فروش که شکنجهگر زندان بود و رئیس زندان ها بود، اینها یک شاهد عینی میگفت که این پوتین های سنگینی میپوشید، مهارتش در لگد بود. دختر بیچاره ایرانی رو میگرفتن به خاطری که چند تا دوریالی تو جیبش بوده،
این دوریالی رو میخواستی به مجاهدی مثلا زنگ بزنی میابردن، این یک لگد میزد تو شکم این دختر یا به پشتش میزد، چهار خونریزی میشد. اینا کی چه موقع اینها جواب کارهای خود رو خواهند داد و در چه دادگاهی اینها محاکمه خواهند شد بنده نمیدونم، اما کارهایی که اینها کردن به لحاظ فرومایگی ماهیت کارهاشون در تاریخ بی‌نظیره. چنگیز خان هم از این کارا نمیکرد، فرومایگی نمیکرد، جنگ میکرد، این جنرال بود چنگیز. حتی تیمور هم که بسیار فرومایه بود به این فرومایگی نبود. و با دوست فرزانه دیشب صحبت میکردم، با دوستان فرزانه و درس کنم، ایشان میگفتن که اون چه نام ایران بران بوده اینا دارن حذف میکنن، به جاش اسلام میگذارن. این دپارتمان هایی که مربوط به ایران شناسی بوده و نهادهایی که مربوط به ایران شناسی بوده، همه اینا رو گذاشتن کنار و یک مردکی حالا از عراق آوردن یا از بین خودش از این ریشوهای فرومایه بی سواد گذاشتن اونجا، اسلام شناسی، اسلام. هر سیستم استبدادی به نظر میاد که یک ولعی دارد به یک چیز. در قدیم شاهنشاهی بود، مثلا دربار شاهنشاهی، نظام شاهنشاهی، ارتش شاهنشاهی، ژاندارمری شاهنشاهی، سرود شاهنشاهی. انگاری ملت در معادله هستی جایی نداره، همه چیز شاهنشاهی. آقا یه نامی هم بذار بگو بابا، ارتش ملی، ژاندارمری، همه چیز شاهنشاهی. اینا هم شدن اسلامی، همه چیز اسلامی. و فکر میکنم منفورترین واژه در ایران ما امروز همین واژه اسلام و اسلامی باشه. خفه کردن مردم ما رو، اسلام مثل یک بختک روی مردم ما افتاده، خفه کردن مردم ما رو. اسلامی به ساختن مساجد و مصلاها توسعه بدهید، پول ملت رو بگیرید در افریقا و مسجد و مصلا. از بس مسجد و مصلا ساختن خودشون هم حسابش از دستشون در رفته. آقا هر کی میخواد نماز میخونه تو خونش میخونه، یه وجب جا میخواد این دو لورا شدن دیگه، این همه پول مردم رو بابت مصلا، مصلای تهران، مصلای اسلام. اجازه بدید یک تنفسی بگیریم و برگردیم با شما هم به کانال دیگه. نه نه ببخشید، هنوز وقت هست، نیم ساعت دیگه وقت در باب رضا شاه و ویژگی های او صحبت میکنیم و بعض مطالب پراکنده در باب او. چند
بله، صدای آقای همایون شجریان رو شنیدید. گفت من رفتم و فرزند من آمد خلف صدق، او را به خدا و به خداوند سپردم. همایون شجریان پسر آقای محمد رضا شجریان، صداش شنیدید؟ اولین باری که بنده دیدم که ایشون خوند در یکی از این برنامه بود، بکنم برنامه آقای میبودی بود، بسیار زیبا و با اسلوب خواند، قطع آواز خیلی خوب خواند. منتها بایستی هر کسی سبک و سیاق خودش رو دنبال کنه. به نظر میاد لحظه تونالیته صدا اینها ایشون میخواد جا پای پدر بذاره. خب همواره زیر سایه پدر خواهد ماند. باری امیدواریم ایشان توفیق داشته باشند در کار خواندن آوازهای خوب ایران. عرض شود که با دوست دانشمند ما صحبت میکردیم و اینها، سخن بر سر همین مسائل اسلامی و اینها بود و از قول مرحوم زرینکوب نقل میکردن که طور خصوصی گفتن آقا یک جهل بزرگی شده است در باب بعض ترکیب ها و لغات و اینها، و اینها رو این مستشرقین آبکی کردن و به میان انداختن و مشهور کردن، مثل فلسفه اسلامی. فلسفه اسلامی مثل همون پهن خوشبوه. چه فلسفه اسلامی؟ کجای اسلام فلسفه داشت؟ مثل که ببینیم تفکر تعبدی و تعقل تعبدی. آقا تعقل تعبدی نمیشه که، این از قضایای جلالی و طرفینه، کانتردیکشنه، تضاده. اسلام مبتنیست بر تعبد و تسلیم، تعقل چیز دیگریست، مبتنیست بر استقلال رأی، گشودن راه‌های جدید. چه ربطی داره؟ فلسفه اسلامی وجود نداره، هنر اسلامی وجود نداره. شما تاریخ ایران رو نگاه کنید، ادبیات ایران رو نگاه کنید، از روزگار رو نمیدونم فردوسی و قبل اون، بعد از اون چیزی به نام فلسفه اسلامی ما نمیشناسیم. چه فلسفه اسلامی؟ کدام فلسفه اسلامی؟ این آقای نصر و اینا دنبال قضیه مهمل افتادن و ما رو گیج کردن. فلسفه اسلامی هم در اسلام فلسفه اسلامی نمیشه که، مسیحی هم نمیشه، یهودی هم نمیشه. فلسفه تفکر آزاد، تعقل مبتنی بر استدلال‌های عقلی. اسلام عزیز مثل وقتک افتاده روی تفکر ایرانی. بیچاره ایرانی هیچ تولید فکری نداشته، خفه شده دست این اسلام. یه شعر و بیتی هم که میخواست بگه مواظب مواظب میبود که پر قبای اسلام گیر نکنه. کجا جای تفکر رو باز گذاشت این اسلام؟ خفه کرد فلسفه اسلامی. دپارتمان نهج البلاغه، وزارت نهج البلاغه، نمیدونم چی. آقا چی کتاب، این کتاب اگر ارزشی داشت جهانیان فهمیده بودن، یه چیز ازش استخراج کرده بودن. چه نهج البلاغه، چه داستانی، یه مش حرفای پیش پا افتاده اخلاقی. نهایتا یک مش آدم بی سر و پا هم از عراق برداشتن آوردن، اینا رو مسئول کارهای مهم مملکت ما کرد. دشمنیشون هم با ایران باستان و آنچه پیش از اسلام بوده که کاملا آشکار هست. آقا اینا گبران بودن، این گبری ها چیست میگویید؟ آقا بریزید تو آتش بزنید. خیلی وضعیت عجیب غریبی داریم. فلسفه اسلامی میگشتن ببینن که کجای کسی گفت سخن فلسفی گفته، او رو به دار بکشن، خفه بکنن، تکفیر بکنن. تعبد چه کاری داره به تفکر؟ علتی که یونان انقدر درخشان هست در کار تفکر یونان قدیم، که حقیقتا در هیچ دوره این همه تفکر اصیل هرگز کسی ندید در تاریخ انسان، به جهت اینکه دین درش نبود، نگرش اینها دینی نبود. به خصوص فیلسوفان پیش از سقراط، مثل فیثاغورس و عرض میکنم پاولس و اینها، کاملا ابجکتیو به دنیا نگاه میکردن. محقق نمیتواند دینی فکر بکند نسبت به قضای جهان.
دیگه این خون انسان در این رگ‌ها که حرکت میکنه، که این که نه اسلامیست نه یهودیست نه ارمنیست نه هیچی، این علمه. گردش ستارگان که اسلامی نمیشه، یهودی هم نمیشه، هندو و بهایی و زرتشتی هم نیست، علم آقا. اسلام رو انداختن اینا. شکنجه اسلامی، سربریدن اسلامی، عقب افتادگی اسلامی، نکبت اسلامی. خون بود جگر این بیچاره صادق هدایت، این روشنفکران عصر جدید مثل کسروی و غیره و اینا، دست این آخوندها و اسلامشان. آقا اسلام هم یه دینی سالا، هر کسی یه جوری نگاهش میکنه. اینقدر حقنه کردن این داستان رو به ملت بیچاره ما. امروز که خیلی وضع بد هست، خیلی گرفتاری هست. صحبت میکردم با یه کسی در ایران راجع به همین چاپ کتاب و مطالب و اینها، گفتن یک مردک نادان ریشویی که نمیدونم حجار بوده نم چی بوده، آوردن اونجا گذاشتن رئیس کل انتشارات، اون باید نظر بده کدوم کتاب چاپ بشه کدوم کتاب چاپ نشه. بگذاریم، در این مدت کمی که هست اجازه بدین یک مطلب مطلب در باب رضا شاه، چند موضوع در باب این خوش اخلاقی و بد اخلاقی رضا شاه که صحبت کردیم. بله، از خواجه نوری هم بله آوردیم، از علی دشتی که از قدیم بود خواندیم. اجازه بدید از علی دشتی. علی دشتی که خود از اولین منتقدین رضا شاه پس از برکناری و تبعید او از ایران بود، در دوران قدرت محمد رضا شاه دوباره به صف متملقین پیوست و در آخرین کتاب خود به نام 55 که در 55 سالگرد کودتای 1299 منتشر شده است، می نویسد رضا شاه مثل هر مؤسس و سازنده و بنیانگذاری از اراده قوی برخوردار بود. اراده قوی طبعا از استکاک و اراده های دیگر پرهیز میکنه و طبعا نمیتواند اون را تحمل کنه. بدون اراده خم نشدین شخص بنیانگذار نمیتواند به انجام اعمالی که در ذهن دارد موفق شود. پس طبعا اشخاصی میتوانند در دستگاه راه یابند که خود را مجری این اراده نشان دهند و اگر هم در اجرای طرحی نظر موافق نداشته باشند یا مقدمات اون طرح را کافی ندانند، باید اون را به شکل ملایم و سازگار با طبع اطلاع‌جوی بنیانگذار بیان کنند. به عبارت دیگر نخست خود را 100% صادق و صمیمی و بی‌غرض از نشان دهند، سپس خطرهایی را که اجرای طرح در کمین دارد وانمود سازند یا مقدمات را غیر وافی نشان دهند و در عمل شایبه هر گونه بدگمانی را از ذهن طراح بزدایند. آقای دشتی بهتر می‌داند که در این روزگارانی که عرض می‌کنم استبداد حاکم بوده است در مشرق، چه کتاب‌ها از زبان حیوانات. شطور چنین گفت، خرگوش به سنگ پشت گفت چنین، قورباغه چنین گفت. این بدبخته جرأت نمی‌کردن بگن به اون زورگو بابا این داستان این شینجوری نیست، بودن قورباغه اینجوری گفت، گنجش اینجوری میگفت. عرض می‌کنم کرگدن به سخن آمد و چه سخنان سنجیدی از دهن کرگدن و خر و اینها میگفتن که این شاید بفهمه. کتاب کلیله و دمنه که شاهکار بی نظیری است و بعد از حافظ حتما و قطعا بایستی بریم سراغ کلیله و دمنه. به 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 کتاب کلیله و دمنه و چهار مقاله. خر این رو گفت، خرگوش ماهی این رو گفت، اینا اینا حکمت سیاسی و حکمت عملی جامعه بود. اینا میخواستن به این زورگویان بگن نمیشد در مقابل او اظهار نظر کرد چون استکاف پیدا میکرد. این است که دشتی راشو به دست آورده. دشتی هم به گونه ای ماکیاولیست بود خودش، به قول دوست دانشمند ما کلبی مذهب. کلبی مذهب یعنی کسی است که حالا برای هر کسی هاپ هاپ میکنه دیگه، فرق نمیکنه، اخلاق نداره، پرنسیپ نداره، هر جا منفعتش باشه اونجا عرض میکنم که دم را تکان میدهد. میگوید رضا شاه یک مرتبه به صراحت به خود من فرمود، من از انتقام بدم نمیآید ولی باید
با غرض نباشد. این بیان را در موردی فرمودند که کاملا حق با ایشان بود و من خود مکرر شاهدی هم بودم که متصدی امری و کاری اگر با کمال صداقت نظری مخالف میل یا امر ایشان عرضه میکرد با کمال دقت گوش میداد و اگر صحیح به نظرش میرسید میپذیرفت. سرلشکر مطبوعی نقل میکرد روزی امر فرمودند و به نظر من غیر عملی میآمد، صریحا به ایشان عرض کردم. این سرلشکر مطبوعی همون کسی است که فرمانده ارتش خراسان بود و اون ماجرای مسلسل بستن مسجد و اینها شد. این مرد اون است، آخونده اعدامش کرد. بله، عرض کردم به طوری برآشفته شدند، صریحا عرض کردم به طوری برآشفته شدند که عصای خود را به من حواله کردند و با تلخین فرمودند نمیشود. چرا نمیشود؟ ناچار من با حالت سلام عرض کردم هر چه علاقت به فرمان اجرا میشود، ولی اگر اجرا فرمان علت جسارت خود را تشریح کنم. فرمودم بگو. اونگاه راجع به موضوع وارد صحبت شدم و راهی که به نظرم حل قضیه بدون صورت ممکن بود عرض کردم. بلافاصله آرام شده و شکوه الموت را که در ضمن سایر حاضران ایستاده بود صدا زدند و او فرمودند مطبوعی در این باب نظری دارد که شاید صحیح باشد، با همدیگر مذاکره کنید و آنطور که او میگوید رفتار شد. خب این حسنی بوده برای رضا شاه که میپذیرفته حرف درست رو. این خلف صدق ایشان گوشش می چیزا بده کار نبود، علم سعی کرده به لطای فلحیل به تصریح و تعریض بگوید آقا در این قرن و در این عصر و در این وضع نمی شود کشور یک نفری اداره بشه. یک عده بیان به دربار متخصصین مشاورین باشن، در این که دولت در دولت هست. اینو برام عرض کردم خدمتتون، من که همه چیز بلدم، ساواک هم که همه اطلاعات رو من میده، خودم هم که متخصص همه چیز هستم، دیگه برای چی کسی بیاد بره؟ بله، جامعه جلیم جامعه جمیع علوم عقلی و نقلی و علوم ربانی بودن. احمد نفیسی شهردار سابق تهران میگفت در زمان تصدی شهرداری گاهی ملکه مادر مرا احضار میکرد و ضمن بعض سفارش ها درباره شهرداری درباره مسائل شهری هم سوالاتی میکردن. حالا چه ربطی داشتی که ملکه مادر؟ ببینید که بدبختی و گرفتاری همین خانواده پهلوی این بود که همه خودشون رو مجاز میدونستن که انگشت بکنن در کار دولت، در کار سیاست. ملکه مادر صبح تا شب اینا علیه مردم توطئه میکردن، این اشرف و مادرشو. به خاطر همین بود که زمان دکتر مصدق اینا رو بیرون کردن، یه تعدادشون رو گفتن آقا اینا رو دخالت میکنن در کار مملکت. آقا دارین مفت میخورید، بخوابید بخورید، برید دنبال کارتون، به کار سیاست و شهرداری. ملکه مادر و شهرداری. بله، ملکه مادر مرا احضار کرد و سفارشات درباره مسائل شهر سوال کرد و همیشه میگفت رضا شاه خیلی به آبادی پایتخت علاقه داشت و در کارهای مربوط به شهرداری و احداث خیابانا دقیقاً نظارت میکرد. یکی دو بار هم از علاقه رضا شاه به عموی مرحوم دکتر مؤدب نفیسی صحبت کرد و گفت رضا شاه حقت که از آدمهای نادرست و ظاهرساز متنفر بود، برعکس پسرش به اشخاص صدیق و خدمتگزار علاقه داشت و در مدتی که مرحوم مؤدب نفیسی سرپرستی ولیعهد را در سوئیس به عهده داشت بزرگترین خوشحالی او دریافت دستخط ولیعهد و گزارش دکتر مؤدب نفیسی بود. یک بار هم گفت رضا شاه همونقدر که نسبت به رجال و صاحبان مقامات سختگیر بود با افراد عادی با ملایمت و مهربانی رفتار میکرد و بارها این جمله تکرار مینمود که این ملت اینقدر نجیب است که اگر نان و گوشتش را فراهم کنید توقع بیشتری ندارد. یک کاش این ملت اندکی به زعم ایشون اندکی نانجیب می بود و غیر از نان و گوشت جست و جوگر حقوق انسانیش و آزادیش هم می بود. به نان و گوشت که همون فلسفه آخر است دستنده نمی کرد. البته نظر ایشون هم درست نیست، اینجور نبود که حالا همه دنبال نان و گوشت باشن. دکتر متین دفتری که در اواخر سلطنت رضا شاه به مقام نخست وزیری رسید در خاطرات خود از دوره رضا شاه میگوید از دوره هفتم مجلس رژیم دیکتاتوری بر قوه مقننه استیلا یافت و برای انتخابات لیست دولتی معمول گردید و این ترتیب تا سال 1320 دوام یافت. شاه مخالفین رژیم خود تدریجا کنار گذاشت، لیکن برای تنظیم لیست انتخاباتی به وسایل مختلف راجع به اشخاص مورد اعتماد مردم و ولایات تحقیق میکرد و غالبا نامزدها را از بین بازرگانان و ملاکین و صاحبان مشاغل آزاد مانند پزشکان محل برمیگزید. جوانان و مستخدمین تحصیل کرده فعال را هرگز برای وکالت مجلس قبول نمیکرد
و اونها رو برای خدمات دولتی ترجیح میداد. اشخاصی که در لیست قرار می گرفتن تکلیفشان معلوم بود، یک دینار مخارج انتخاباتی نداشتن که بعد مجبور باشن مخارج را به اضاف به اضافه سود گزاف در ما در زمان وکالت در بیاورن. تکلیف دابتران دیگر هم معلوم بود، دیگر فعالیتی نمی کردن. خب این تعطیل حکومت پارلمانی در ایران بوده دیگه. آره، تفاوت اینجاست که رضا شاه نگاه میکرده، با اینکه مجلس فرمایشی بوده نگاه میکرده ببینه بابا فضیلت این آدم داره نداره، مهارتی داره، دانشی داره، آیا مردم رو دوست دارن. واقعا اینقدر عقلش میرسیده. در زمان خلف سرقشون ساواک لیستی میداد با فضیلت و بی فضیلت، فرقی نمیکرد. تا اونجایی که عرض میکنم مخالفتی با رژیم نداشت و اظهار سرسپردگی نوکری میکرد، آقا این بودن تو مجلس. بله، در یک مورد یکی از درباریان به نام وکیل الملک دیبا، یکی از یک داوطلب وکالت فرزند سپهدار رشتی، پول گرفته بود. پس از کشف قضیه اون درباری در سال 1312 مورد تعقیب واقع شد و در محکمه جنه به یک سال حبس محکوم گردید. ولی متاسفانه به علل دیگری که یکی نزدیکی به تیمورتاش بود از زندان خلاص نشد و در زندان درگذشت. در مورد دیگری یکی از بنی اعمام شاه از یکی از خوانین مازندران پول گرفته بود که او را به وکالت مسجد مجلس برساند. شاه دستور تعقیب داد، من پسر عموی شاه را توقیف کردم و پول را مسترد نمودیم. نتیجه را به عرض رساندم. شاه سرماخوردگی داشت و استراحت کرده بود. وقتی گفتم عموزاده در مقابل هر 1000 تومان وجه نفت قرض وصول یک خربوزه را در ماه اردیبهشت به داوطلب وکالت داده است، رضا شاه که حتی تبسم را به ندرت میکرد به قدر خندی که عرق کرد و از جا برخاست و به راه افتاد. بعد میگوید برای اینکه به قضاوت یک ناظر بیطرف خارجی در باب رضا شاه پی ببریم، نقل قسمتی از خاطرات بلوشر سفیر آلمان در ایران در دوران سلطنت رضا شاه نیز به مناسبت نیست. بلوشر در فصلی از خاطرات خود تحت عنوان پرانتز پس از سقوط وزیر دربار که اشاره به وقایع بعد از مرگ تیمورتاش است می‌نویسد، چون با مرگ وزیر دربار کسی نبود که شاه امور را با او در میان بگذارد، دیگر هر روز از طلوع آفتاب تک و تنها ساعت‌ها در باغ قدم می‌زد و طرح نقشه‌های عجیب و پردامنه خود را در سر می‌ریخت. هیچ کس را محرم راز خود نمی‌دانست و ایرانیان به من می‌گفتند که او همیشه در اندیشه نابودی دشمنان و دوستان بیش از اندازه نیرومند شده خیش است. برای اینکه از یک نفر شرقی که شاه را از نزدیک می‌شناخت و می‌توانست بدون مترجم با او صحبت کند و از قید تابعیت ایران هم آزاد بود، درباره شخصیت شاه اطلاعاتی کسب کنم، به سراغ سفیر افغانستان رفتم که از سالها پیش در تهران مقیم بود و ناظری تیزبین به شمار می‌رفت. شیر احمد خان با اون طرز صحبت آهسته و نافذش که گاه‌گاه بر اثر تأمل و تفکر قطع می‌شد به من گفت، یعنی سفیر افغانستان در ایران، من بارها در خلوت به صورت دو نفره با شاه گفتگو داشتم، هیچ وقت نشده که شاه فکر دخلی در این گفتگوها عنوان کند و هرگاه کاری به تصمیم احتیاج پیدا میکرد همواره مرا به وزیر مربوطه حواله میداد. او به کسی احتیاج دارد که به جایش فکر کند و این کاری است که تا به حال تیمورتاش و فروغی انجام دادند. شاه کلا بی‌سواد است و بی‌فرهنگ، نه تنها با هیچ زبان خارج آشنا نیست بلکه حتی فارسی را هم به طرز عامیانه صحبت می کند. از همان نقطه در کوچه خیابان می توان شنید و این خود علت آن است که او از هر معاشرت خود را کنار می کشد. یک خصلت خوب دارد و 99 تا بد. مردم ایران را مانند طبیب سرخانه‌ای که به احوال مریض آشنایی دارد می شناسند. در مورد امان الله خان یعنی پادشاه افغانستان وضع برعکس بود. او 99 خصلت خوب داشت و یک خصلت بد و همان یکی بود که کار او را ساخت. او افغانها را نمی‌شناخت و خیال می‌کرد که در طی چند سال می‌شود کابل را به برلین تبدیل کرد. ما در باب این عرض می‌کنم که بچه سقو که راهزن بود و سر گردنه و گیر و دزدانی در اطراف خود داشته و آمده و رژیم امان الله خان را برانداخته و اون جنایات عجیب و عنیف رو کرده صحبت کردیم. از قلم مرحوم فروغی برادر افغان زنگ زن که آقا این امیر حبیب الله خان خیلی مرد خوبی بوده، این خیلی کارش درست بوده و اینا، این گزارش ها اشتباه هست. بنده فکر نمی کنم فروغی که هم امان الله خان رو می شناخت، هم وضعیت منطقه رو می شناخت، هم این برنامه آشنا بود، دروغ گزارش کرده باشه. فکر نمی کنم این بچه سقو آدم درستی بود. اون همه جنایت که این بابا کرد، کسانی که با امان الله خان کار میکردن و میخواستن افغانستان رو مادرن بکنن، این آقا میخوابون به زمین، میخ میکرد به زمین. کجاش این آدم خوبی بوده؟ من نمیتونم.
بعدن که گرفتن محاکمش کردن به دارش آویختن به جرم جنایات عجیب. بنده نمیدونم یا ما اطلاعاتمون بدجوری متلون و غلطه یا اینکه پرنسیپ هامون محکم نیست. آقا جانی جانی است. حالا به صرفی که این آقا فارسی حرف میزده که ما نمیتونیم جنایاتش رو در نظر بگیریم. به زبان جنی ها هم اگه حرف میزد میباست این مردک رو اعدام میکردن. خب اجازه بفرمایید که ما تنفس آخر رو هم بگیریم و برگردیم به حضورتون با شما بیشتر صحبت کنیم از طریق تلفن تا چند دقیقه.
درود بر شما هموطنان گرامی، قطعات شنیدید در دستگاه سبا از سرپنجه دوست گرامی هنرمند آقای لقمان ادهمی. مدتی پیش این سیدی از کارهای خودشون رو برای بنده فرستاد به نام جاودانه که بنده جا به جاش کرده بودم و دیشب پیداش کردم، خودم شنیدم، بسیار زیبا اجرا کردم و قطعاتی در دستگاه مختلف که روی این سیدی هست. فکر میکنم آقای دکتر تماسبیر روی خط هستن. آقای دکتر تماسبیر سلام بر شما. سلام بنده قربان. مخلص شما هم، شبتون بخیر. قربان شما. ببخشید، خیلی ممنونم. اون شب یک کسی آمد روی خط و پرسید که حرفایی که من راجع به خلخالی زدم. بله. بله. به چه مناسبتی من این حرفا رو زدم و عرض کنم من از کجا خلخالی رو میشناختم؟ من توضیح دادم، ایشون البته میخواست بزنه به حساب کنفدراسیون و اینا، از صحبتش معلوم بود، ولی محض اطلاع ایشون عرض میکنم اولا که من اهل قم بودم و خلخالی هم در قم بود، من اون وقت گیر ساواک بودم و ایشون هم با ساواک سر و کار داشت، بنابراین میدونست من مخالف رژیم هستم. از طرف دیگه من میدونست که من قمخیش خمینی هستم و میدونست عضو کنفدراسیون بودم و فعال سیاسی، عضو به اصطلاح شورای عالی جبهه ملی بودم، همه اینها رو میدونست ایشون، چون تو اون شهر کوچیک همه خبر دارن از این احوال هم دیگه. بنابراین این که میگه از کجا من با خلخالی آشنا بودم یه سوال بیمورد بود، من توضیح داده بودم، ولی بعد ایشون گفتن که شما چرا با رژیم گذشته مخالف بودید؟ آقا اگر کسی با اون رژیم گذشته موافق بود، اون وقت باید از خودش سوال بکنه که چرا با اون فجایعی که این انقلاب لعنتی رو به بار آورد شما حرفی نمیزدید. ما همه گناهمون تو اون رژیمی بود که انتقاد میکردیم. کاش این حضراتی که امروز دفاع میکنن از رژیم گذشته اونها انتقاد میکردن. یه حکومت ملی بعد از این همه سالها اومده بود سر کار، اینا با کودتا با کمک خارجی ها سرنگون کرده بودن، توقع داشتن ما متوسنای اون رژیم رو بگیم. دکتر تماسبی این توضیح رو دادن، چون ایشون چند شب پیش هم تو برنامه من تو تلویزیون اومد باز همین سوال کرد که شما چه کارید و چه کار میکنید. منظورم فقط خواستم توضیح بدن که ایشون بدونه بنده ضد خمینی بودم، بلو این که قمخیشش بودم متاسفانه، کمان که در تظاهراتی که زمان انقلاب جلوی کاخ سفید داشتیم حزب اللهیا میخواستن عکس خمینی رو ببرن بالا، من مخالفت کردم و نگذاشتم. بنابراین ایشون بدونن که ارتباطی بنده با خرخالی نداشتم، مگر اینکه ایشون هم مخالف رژیم بوده، منم مخالف رژیم بودم. آقای دکتر، خیلی آدم های دیگه هم بودن که مخالف رژیم بودن، از جمله توده‌ای ها، از جمله خود یه دست افسرانی که مورد تعقیب قرار گرفتن مثل بختیار، ولی هیچ مناسبتی نداشتن با هم دیگه، از جمله بندم با آقای خرخالی هیچ ارتباطی نداشتن. خواستم توضیحا عرض بکنم. بله آقای دکتر، چون تشریف دارین عرض کنم که برای بعض حدثاً در کانون رژیم گذشته انقلاب یک کار خائنانه بوده، کار دشمنان بوده، کار فرنگی ها بوده. یک چند عبارت عجیب و غریب من از کتاب سرکار خانم فرح شهبانوی سابق خواندم، خیلی دچار حیرت شدم. در اونجا ایشان فرمودن که عرض کنم آقای سنجابی و فروهر و بختیار و دیگران یک نامه نوشتن به پادشاه که اعلی حضرت بهتر است که شما انتخابات آزاد اعلام کنید، اگر اینها خائن نبودند و اگر اینها عرض میکنم نوکر بیگانگان نبودند، به چه جرأت خدمت اعلی حضرت چنین جسارتی کردند؟ باورتون میشه؟ واقعا عجیبه، واقعا عجیب و غریبه. این آقایون نوشتن آقا قانون اساسی وطنان سلطنت طلبم دارم این است که ما همه انتقاد میکنیم بر گذشته خودمون در اقداماتی که کردیم که هیچ اقدامات خطرناک و مضری هم نبوده، ولی به هر حال گاهی اوقات تندروی هایی کردیم. من خودم یادمه که در مصاحبه هایی که با نشریات آلمانی اون وقت میکردم خیلی اقراق میکردم در به اصطلاح بدی رژیم گذشته،
الان متوجه میشم که امروز منصفانه تر قضاوت میکردن. ولی این حضرات از خودشون سوال کنن که آیا ما بیشتر مقصر بودیم یا اون نظامیان تیمسارهایی که ده‌ها مدال داشتن و اومدن بیطرفی ارتش رو اعلام کردند و این بلا رو به سر خودشون و به سر اعلی حضرتشون و مملکت آوردن. ما کنفدراسیون ها در 12,000 دانشجوی خارج از کشور چطور میتونستن در داخل ایران انقلاب بکنن؟ و این دوستان خواهش میکنم یه خورده اگر امروز به خودشون حق میدن علیه رژیم مولایان مبارزه بکنن، چرا این حق رو برای ما قائل نبودن اگر امروز دموکراسی میخوان که ما بتونیم در خارج از کشور بگیم مخالف بودیم با کودتای 28 مرداد، مخالف بودیم با جشنهای 2500 ساله؟ این چه اشکالی داشته؟ چرا خودتون امروز کارهایی از ما خشنتری انجام میدادید و این حق رو برای خودتون قائل هستید؟ برای خیلی لطف کردیم، ممنونم. دو بگم این عرایزم رو بکنم، دارم میخواد این هموطنان یه خورده منصفتر باشن که بتونیم با هم انشاءالله در آینده در یه جامعه دموکراتیک ایران با هم بدون حب و بغض زندگی بکنیم. درود بر شما، شبتون بخیر قربان. قربان شما، خیلی لطف فرمودید. آقای دکتر طهماسبی، فعال سیاسی، پزشک و نویسنده، ناشر علم و جامعه. بله بفرمایید قربان. جناب مشیری. جانم قربان، بلند صحبت بفرمایید لطفا. درود بر شما. اولا میخواستم که بهتون تبریک بگم که آقای فروزنده برنامه یک شنبه گذشتهشون رو به شما تقدیم کرده بودم. دوم، من همیشه از شما سپاسگزارم که این هویت ایرانی رو برکشیدید و به بسیاری از ایرانیان از جمله بنده ناچیز هم در مورد خودشناسی و هویت خدا ما رو آگاه کردید. اختیار داری عزیزم. بعد از این گفتن بعضی وقتا آدم این شاگرد ناچیز میخواد یک انتقاد که نمیشه حرف گذاشت جسارت کوچیکی بکنه. من فکرم توقع بیشتری دارم که شما در مورد آقای بوش و دوستان مسیحی سیاسی ایشون یک مقدار با قاطعیت بیشتری سخن یا برخورد کنید. در مورد آقای شاوز گفتید اطلاع دارید که CIA دو سه بار میخواسته ایشون رو سرنگون کنه و آقای پت رابرتسون هم فرمان قتل ایشون رو دادن و بعدا البته خب پت گرفتن. و شما از توقعی که یک سیاستمدار کشور متمدن مثل آقای بوش، تونی بلر و فرانسه اینها دارید، از احمدی نژاد اینها نداریم. وقتی اینها میان مثل آقای ریگان میگن ایول امپایر یا آقای بوش میگه اکسز آف ایول، خب شبزم میاد میگه اینجا زمین همون شیطان ایستاده بود. این حرفا، من حرف ایشون رو تایید نمی کنم، ولی برخوردم اینه که این صحبت مؤدبانه دیپلماتیک و خود اینها از بین میبرن که باعث تأسفه. بله. در خاتمه برای اینکه یک انبساط خاطری بشه، یک نقل قول از آقای خادی خورسندی میکنم که بی ارتباط به هویت ایرانی نیست، که میگفتم بعضی از مردم ایران آنچنان از جمهوری اسلامی به سطوح آمدن که برای برکناری اینها سفره حضرت عباس نزده. بله. انگام خوش. قربونتون برم، مرسی، ممنونم از شما. عرض میکنم خواستم از دوست گرامی آقای فرامرز فروزنده سپاسگزاری کنم، هم بسیار محبت بزرگی کردن. دو سه تن از دوستان به بنده زنگ زدن که ایشان لطف کرده و اون برنامه مصاحبه خود رو با اون شخص محترم سیگه به نام بنده بوده یا هدیه کردن به من. خیلی ازشون سپاسگزار هستم. آقای فروزنده بسیار شخصیت محترم و مؤدب و حرفه‌ای است که کار خود رو خوب می‌داند و مهارت بسیار در کار تلویزیون به خصوص در کار مصاحبه ها دارد. متاسفانه ما فرصت همنشینی نزدیک نداشتیم. یکی دو مورد من خدمتشون رسیدم در شمال کالیفرنیا که رفته بودم. بسیار خوشحال شدم که با چنین دوست گرامی آشنا شدم. امیدوارم بتوانیم با هم کارهای انجام بدهیم در این زمینه ها. مجددشون سپاسگزارم. در باب این آقای چاوز، حرف بنده ای بود که یک آدم دیپلمات رئیس کشور با این زبان نمیاد در سازمان ملل صحبت بکنه که بگه بوی سرفور میاد اینجا، آقای بوش حمله شخصی نمیکنه. این زبان دیپلماتیک نیست. و در باب
این مطالبی که فرمودید دولت آمریکا تکذیب کرد که ما هرگز نخواستیم آقا رو بیاندازیم، حتی علیهش از داخل ونزوئلا خواستن کودتا بکنن، ما او رو خبر کردیم که آقا علیه میخوان کودتا کنن، گفته میدانم. بنابراین این ادعاش هم گویا دروغ بوده. و بعد گفتن یک عده چاقوکش کوبایی با خودش برداشته بوده، با به اینا ویزا ندادین. یا با عصبانی شده چون نام اینها در لیست هست، در لیست ترور این چیزها. مقصود این بود. حالا مطالب مربوط به کبوی دیپلماسی آقای جورج بوش رو عرض کنم که این داستانهاش بایستی در یک بحث مفصلی مطرح بشه. این دست راستی های مسیحی واقعا چه نفوذ نادلپذیری دارند در سیاست آمریکا، اون یک موضوع دیگری است. واقعا حرف خیلی درستی زد آقای جیمی کارتر، گفت آقای بوش رفت اونجا گفت که اکتس آف ایو، خیلی خوب، محور شیطانی، محور شیطانی، گفت عراق است و ایران است و کره شمالی، و بعد حمله کرد به عراق. گفت خب اون دوتا هم فکر کردن خیلی خوب، اگر ما اکتس ایول هستیم این حمله کرده به ما هم حمله میکنه، پس آماده بشیم از خودمون دفاع بکنیم. اینا کارهای خامی است واقعا در سیاست. یک رئیس یک کشور بزرگ مثل آمریکا واسه ادوایزرای بهتری داشته باشه، واسه این خیلی پخته‌تر عمل بکنه. اون ماجرای عرض می‌کنم که 37 تن اورانیوم که جعل کرده بودن و اینها که این عراق اورانیوم داره بمب اتمی می‌کنه، یک گرم هم اورانیوم پیدا نشد اونجا. و کسی نبود به این آقا بگوید که آقا در کشور شیعه و سنی با خصومت هزار ساله که اینا سر همو میبرن، محال است که شما به این آسانی بندی مطلب رو بارها خدمتتون عرض کردم قبل از اینکه این ماجرای جنگ بشه. و در طی جنگ هم بنده چند مورد عرض کردم که استدلال غلط آقایان که در آلمان و ژاپن دموکراسی بردیم و عمل کرده عراق هم عمل میکند، این به اینجا مربوط نیست. این یک سرزمین است دیکتاتور زده از زمان حمورابی و عرض بکنم که بخت و نصر و اینا، و این جامعه یک دستی نیست، به قول این فرنگی ها هوموجینیس نیست مثل ژاپن و آلمان که شاید دموکراسی آورد. شیعه و سنی که دموکراسی، موضوع دموکراسی در یک ترازو بگذاری، شیعه گری و سنی گری هزار برابری از اون سنگین تره، بگذاری به درک دموکراسی. بذار من این رافضیه رو بکشمش، رافضیه هم میگه اون سنی ملحد رو من بکشم. رفتند و به گیر هم افتادن. درود بر شما قربان، بفرمایید. با بنده هستید؟ با حضرت عالی قربان. با درود به شما. چند تا سوال داشتم. شما لطفا اگر لطف بفرمایید بلندتر صحبت کنید بنده بسیار خوشحال میشم. از طرف خدمتتون که توده‌ای ها میگفتن که انقلاب مشروطیت عامل اقتصادی داشته، در صورتی که با مطالعه کتابای نوشته شده زمان قاجاریه نشون میده مردم فقط آزادی و عدالت. سوال دوم، نوشته آقای زاهدی عیناً مثل کتاب آقای عبد قاجار در مورد خدمات سلسله قاجار داره. بلند صحبت به من نمیشتم آقای زم. نوشته آقای زاهدی عیناً مثل کتاب آقای عبد قاجاره. بله بله بله. نمه هر دوشون اون در مورد قاجاریه هست و ایشون در مورد پهلوی. درود بر شما. دقیقا. سوال سومی، مسئله با داشتن افرادی مثل آقای زاهدی و هیئت دولت و سردارانی مثل آقای هوشنگ نهاوندی و شجاع‌الدین شفا و امثالهم که همه نوکر اعلیحضرت بودن نه منتخب و خدمتگزار مردم، بله، نتیجه باید همین میشد. بله. آخرین سوال با یه دنیا معذرت، چون واقعا دوست ندارم اسم ببرم، فقط چون اینو به خاطر چون کتاب نوشتن نیست تا میگم. وقتی افرادی مثل آقای هوشنگ نهاوندی، خانم پیرنیا، جلال مدیری و آقای عباس میلانی و شجاع‌الدین شفا که تحصیل کرده هستند و سالیان سال در کشورهای آزاد زندگی میکنند طرفدار استبداد هستند، آیا نباید گفت وای از دست خواص؟ وای از دست خواص. با تشکر از شما. قربان شما. ممنونم ازتون. یه سوال، با تجربه از چاپ کتاب های سوسمار و دولو و میداخان و اندیشه های میزه فتلی. ممنونم از شما، امیدوارم خونده باشید. قربونتون برم. یه کاش اسم کسی رو نیاوردید بودید، چون افرادی که اسم بردید در کنار هم سنخیت زیادی با هم
نداشتن. و اینکه فرمودید اون آقای عزود، اون شاهزاده عزود، بابا آدم باسوادی است، قابل قیاس با این زاهدی نیست. درسته که بیهوده از قاجارها دفاع کرده، مغلطه کرده، اما اصلا با زاهدی مقایسه نمیشه. اون شاهزاده شما عکساشو ببینید و حرفاش اینها، پیداست مرد دانش آموخته مؤدب، عرض میکنم که اریستوکرات به معنی واقعی است. حالا مغلطه کرده در باب اجدادش یه چیز دیگه. این آقای زاهدی اصلا حدی به شارع نداره که بخواد کتابم بنویسه. فکر میکنم یه نامه معمولی در باب فایده گوسفند هم بتونه ایشون بنویسه. درود بر شما، بفرمایید. الو جانم خانم، بفرمایید. سلام. سلام بر شما. درود به شما. خیلی متشکرم از برنامه بسیار پربارتون. من خواستم خدمتتون هستم راجع به فرهنگ سافله پروری. واقعا باید بگم بعد از انقلاب، درست همون چند روز بعد از انقلاب، این فرهنگ و اینا شروع کردن تو جامعه نشر دادن. من یادم ما در محیط آموزشی کار میکردیم و یادم این وقتی که این به قول معروف یاران اینا، یاران این جمهوری اسلامی شروع کردن نفوذ کردن در همه جای مملکت، در سطح مملکت، اولین کارشون این بود که کثیف باشن و بوی بد بدن. بله. این اولین چیزی بود که اینا اجرا میکردن و اصلا با تمیزی و خوشبویی و مرتب و منظم بودن، اینا دشمن بودن و به دیده تحقیر نگاه میکردن خانوما و آقایون. و ماجراهای بسیاری الان واقعا نمیشه وقت شما رو گره، ولی همین اگر به برنامه های اینا، شما به برنامه های تلویزیونیشون و همین روابط عمومیشون توجه کنی، میبینین هنوز هم به دنبال این مسئله هستن. تو برنامه کودک اینا که بعد از ظهر از طریق همین تلویزیون در خارج پخش میشه روی ماهواره، من بیشتر موقع ها میشتم برنامه های اینا رو نگاه میکنم تا ببینم اونجا چه خبره. شما متاسفانه که نمیتونیم بریم، شاید از این طریق بتونیم یک کمی با اینا رابطه برقرار کنیم. و شما نمیدونین چه ماجراهایی، یکی از مسائلی که، یکی از چیزایی که واقعا جالب بود و من داشتم هفته پیش نگاه میکردم، یه گویندهی دارن اینا که یه پسر جوونیه، خیلی شاید به نظر 20 ساله بیاد، شاید هم کمتر. و این باور کنین چیزایی رو برای این بچه ها مطرح میکنه که اصلا غیر قابل قبوله. از جمله هفته پیش داشت راجع به غذا پختن و غذا خوردن و این حرفا صحبت میکرد و شما باید میدیدین تک نفره مونولوگی رو اجرا میکرد. به این ترتیب مثلا راجع به آبگوش داشت میگفت، میگفت دستاشو همونجور مدل این جاهلا به قول شما نشون میداد که بعد گوشت رو برداشت، نون رو برداشت، حالا اینو اینجوری گرد کنین، حالا بذارین تو دهنتون، به بچه مزه‌ای میده. بعد شروع کرد راجع به قرمه سبزی و مسائل و مسائل دیگه. و اصلا باور کنیم من، ما تبدیل وای سوده من جلو تلویزیون و نگاه میکردم. این حالا یک موردشه. موارد بسیار زیادی که چجور دارن اینا فرهنگ و به همون فرهنگ سفره پروری رو روش میدن بین بله. مردم از این طریق. خواستم خدمتون عرض کنم که اینا برنامه چیدن و درست چند روز بعد از انقلاب شروع کردن و همین جور دارن رواج میدن. بله. ممنونم از شما خانم. خیلی لطف فرمودید. عرض بکنن که برای اینها خمینی اومد گفت، گفت آقا ما متخصص لازم نداریم، ما مؤمن لازم داریم. آقا فلان استاد حالا چند زبان میداند، محقق زبان هست، فلان به درد ما نمیخوره، نماز و روزش ببینیم چگونه است. این حکومت بر مبنای شایسته سالاری که بنیاد نشد، آخوند سالاری است. سفلگی هم در نهاد آخوند بوده. شما کار خود آخوندها رو بخوانید ببینید در وقتیتش هم خمینی توپیده، یعنی آخوندهای رزل پست نمیدانم چیز از طاغوت بدتر. چه مایه استادان واقعا شایسته رو از این محیط های آکادمیک ایران بیرون کردن، چون نماز روزشون درست نبود. خیلی وضع تراژیکی داریم به لحاظ این سفله سالاری. بله. درود بر شما قربان. درود بر شما آقای مشیری. جانم قربان. آقای مشیری، شما در مورد مرگ‌های مشکوک در دوران محمد رضا شاه
البته نه تمامشون، راجب مرگ برادرشون صحبت کردید که یک مرگ مشکوکی بود. مرگ غلامرضا تختی که مردم ایران به خاطر علاقه بسیار زیادی که به این شخصیت دارن اونو جهان پهلوان تختی صدا میکنن و واقعا قهرمان مردم بود. بله. و اینجا میشه ایشونو مقایسه کرد با قهرمان شاه که شعبان جعفری بود و مردم ایران اون رو شعبان بیمخ صدا میکنن. یکی دیگه از این مرگ ها بود و مرگ ارتشبز خاتمی که منو بیشتر به یاد جریان ناصراندیش ها امیر کبیر میندازه که اونم شوهر خواهر شاه بود در حقیقت و ایشون هم شوهر خواهر شاه بود و ایشون هم به طرز مشکوکی بسیار مشکوک بود. بله. دوران سلطنت محمد رضا شاه. شما میخواستم ببینم میتونید مرگ های دیگه ای رو که به طور مشکوک در این دوران انجام شده به این؟ بله، عرض میکنم چون وقت ما تموم شد اجازه فرمایید که اشاره کوتاهی بکنم. ممنونم از شما، خیلی لطف فرمودید، مطالب خیلی مهمی مطرح کردید. عرض کنم یکی هم مرگ رزمارا بوده که گفتن خلیل طهماسبی نبود، حتی آیت الله کاشی به صراحت در بازجویش گفت نبود، یک گروهان ارتشی بود. مطلب در باب مرگ این سفر ارتش خاتمی، یکی از نزدیکان شاه که ماسوس او بود، یعنی او رو ماساژ میداد، مطالب حیرت انگیزی گفت که واقعا گفتنی نیست، یعنی بنده هرگز اقدام نخواهم کرد به گفتن چنین امری که او چه گفت. و ولی میتوانم عرض کنم که چگونه دید او و چگونه گزارش میکرد، علتشو نمیتونم بگم، ولی او میگفت که به خاطر اون کاری که این آقا کرده بود، یک معلم تیراندازی که از سوئیس آورده بودن در کنار صخره ها با تفنگ دوربیندار ارتش خاتمی رو توی هوا زد و بعد هم میدانه که پسر او شاه رو بخواست بکشه و شاه هرگز عکس العمل تأثرآمیزی بابت کسی که جان او رو نجات داده بود و خیلی بهش نزدیک بود نکرد. خیلی خیلی مشکوکه، یه روزی تاریخ باید در این باب داوری کنه. بنده متأسفم که اسدالله علم هم ماجرا رو مسکوت گذاشته، اما این داستانی که این آقا نقل می‌کرد خیلی برای بنده شگفت‌انگیز بود که چرا خاتم رو کشتند. بله، وقت ما هم در اینجا البته به پایان رسید. یه قضیه حساس رو واقعا باید تحقیق کرد، حقایق رو آشکار کرد، نمی‌شود همینجور مبتنی بر شنیدم قضایا رو بیان کرد و در جامعه پراکنده ساخت. باید حقایق حقیقتا آشکار شده باشیم مبتنی بر مستندات که چه بود. اما اون چیزی که آقا گفت واقعا شگفت انگیز بود. دوام خواهد در باب رزم رو هم صحبت خواهیم کرد. وقت ما هم تنان به پایان رسید. بسیار سپاسگزارم از شما که توجه می‌فرمایید. بسیار سپاسگزارم از بهیار که برنامه رو هدایت فنی کردن، از لطف عنایت همه هموطنان بی اندازه سپاسگزار هستم. فردا در خدمتتون خواهیم بود. در باب تاریخ روزگار خواجه حافظ شیرازی صحبت میکنیم، فکر میکنم در باب تیمور لنگ و قضیه قتل عام شاهزادگان مظفری صحبت کنیم. تا فردا، درود بر شما. جاوید ایران زمین، زنده باد آزادی، زنده باد دموکراسی. هموطنان عزیز، نگاهبان برنامه‌های سرزمین جاوید شما هستید. این مجموعه فرهنگی را به طور مستمر یاری دهید. تلفن پشتیبانی 818-345-06-07. سپاسگزاریم.